سلام دوستان عزیز، خوبید؟ خوش اومدید. سلام بچه ها، خوبید؟ خیلی خوش اومدید. سلام جنده. من جنده نیستم، من پسرم کونیم. کس سلام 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 به گوشت ترین کون دنیا. برعکس، من تنگ ترین کون دنیا هستم، گوشت اصلا نیستم. خب سلام بچه ها، خوبید؟ چرا دیشب لایف نذاشتی؟ من دیشب لایف بودم، شما نبودی عزیزم. یه خورده تغییر کردی. بله دیشب رفتم آرایشگاه، ابروامو برداشتم، مرتب کردم، یعنی شاید به خاطر اون. آره موژم گذاشتم، ولی این موژه گذاشتم که کمه، کوت اسمال گذاشتم. سلام عشقم، سلام، خوش اومدی. چطوری؟ بد نیستم، شما چطوری؟ خب بیارم بالا. چه خبر؟ ریدن بیاری بالا. تو چه گویی هستی که بیای تو لایو من؟ من منتظر دوستم. خیلی خوشگل شدی، ممنونم ازم. ابروامو مرتب کردم. مری میگه منو بیار. مری، من دختر تو لبم نمیارم. سلام هانی، خوبی؟ خوش اومدی هانی. چیزتو چیز کن، نتتو درست کن ازم. مری جان، الان منتظر دوستم هم که دوستم بیاد تو لایبم، وگرنه اگه دوستم قرار نبود بیاد تو لایبم میریدم تو دهنت. ببین، من دختر تو لایبم نمیارم بالا. اگه منو فالو کردی بی بالا، کیرای منو بدزدی، سخت در اشتباهی. خودتو بکشی، 10 میلیاردم بهم بدی، بگی یک لحظه منو بیار تو لایوت، میگم نه. میتونی بری آنفالو کنی، بلاک کنی، چون لایو من خانوما فقط بیننده هستن. من فقط تو لایوم نره خر میارم بالا، نره خر میارم، ترنس میارم، گی میارم. من زن تو لایوم بالا نمیارم. مرسی. و از این کلمه ای که نمیدونم یه دختر بگی بیار بالا بدم میاد. نه خب من، نه من اگه تو فکر کردی بیای بالا کیرای منو به دزدی، نزدم من خودم کیر دزدم. من دختر نمیارم بالا، نه من اصلا نیازی نمیدونم دختر تو پیجم بیارم بالا. من کونیم، من کیر فقط میارم بالا. برو تو که کسی، تو که کس میخوای بدی، کون میخوای بدی، برو تو یه لایوی که چی اونجا پسرا باشن، برو تو لایوش که تو رو بخوان. تو لایو من خانوم ها بیننده هستن، من فقط نره خرا رو میارم تو لایوم بالا با ترنسا و گیا. من ترنسم. اوکی شادی جون، شما میتونی دایرکت بدی، من همه هم میکنم چش روی چشام هزار بار. من دختر نمیارم تو لایوم، اصلا دلیل نه دختر بیارم. دختر چی؟ کیرای منو به دوزه، نه. برو تو لایو لایو گذاره هستن که آقا هستن، برو اونجا، برو اونجا بشین، برای اون ناز کن. برای من زن معنی نداره، چون من خودم زنم. برید دخترا، برید تو لایو پسرا، برید اونجا. به چه امید زنده ای؟ من به امید کیر. آره چرا کانال یوتیوب بود کم میذاری؟ ازم با این نت میشه ویدیو گذاشت؟ با این نت نمیشه لایو گذاشت؟ چجوری ویدیو بذاریم؟ بعد رفتم دیروز یه فیلتر شکن خریدم، 2 میلیون، 2 میلیون یه فیلتر شکن خریدم، ریدم تو این فیلتر شکن ها بهم انداخته بودن، نتونستم یه 2 دقیقه یه ویدیو بذارم. چیکار کنم؟ فکر کردی یوتیوب خیلی چیز آسونه؟ 2 میلیون فیلتر شکن خریدم، اونم بهم انداخته بودن. هم.
نه من به کسی نریدم، من گفتم قانون لایبم رو گفتم، گفتم من تو چیزم تو لایب من فقط دختر نمیارم بالا، من فقط پسر میارم بالا، نر خر میارم. ₺2 میلیون چقدر خوب خریدی؟ نمیدونم، حالا میگفت 3 تومن، بعد گفتم تخفیف بده 2 تومن داد. بدون قدی 500، من 2 تومن خریدم از زن. من لایو منتظر دوستم، هم لایو براش فرستادم. سلام آریان، ابروت با حالم؟ بله ابروام خیلی قشنگن. دیشب یعنی دیشب هم رفتم ابروام رو برداشتم. خب آریان من کون دادم فیچنگه. آره خب آریان جان لایو سرینو میذاری؟ بله با افتخار لایو سرینو میذارم تو چیز، تو یوتیوب هم برو ببین. اینجا نه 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 تو اینستا من دیگه لایوی رو سیف نمی کنم. چی برای شما سیف کنم پر روشین؟ آره من به لج شما شده لایوام هم دیر میذارم سیفم نمی کنم. یعنی چی من بیام لایوامو سیف کنم که چی؟ شما بیام بگین کس ننش، میرم میخوابم، میرم کسمو میدم، کونمو میکنم، موادمو میزنم، این اسکل سیف میکنه، فردا نگاه میکنم. نو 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 هیر یو گو ویت دیس لایو شاهزاده سرین که 3 ساعت بودم، چقدر جنجالی بود، انشالله تو یوتیوب میتونی نگاش کنی. نو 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 ساری ابات دات. من بیام یک ببخش من اینجا بشینم جا 3 ساعت جلوی گوشی نفس بزنم، زر بزنم، لایو چالشی کنم، بعد بیام سیف کنم که ایشون ببینه که چرا شب میخواد خوب بخوابه، میخواد بده یا میخواد بکنه یا مواد بزنه، معلوم نیست چیکار بکنه. عزیزم میذارم تو یوتیوب برو ببینش، تو اینستا نه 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 نه. عشقم فاطمه خانوم عزیز، فاطمه خانوم عشقم، من عزیزم زندگیم رو نظمه فاطمه خانوم. فاتی او فاتی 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 جولیا، فاتی فاتی جولیا کووید کامنت فاتی فاتی. این فاتی که میگفت یوتیوب جدید نذاشی الان آدمت میکنم، وایستا پینت کنم. فاتی جولیا وایستا ببینم. مرک کسکش لایو نمیره بالا. سرین کیه؟ بکنه ننم کسکش میگه سرین کیه. وایست فاتی فاتی من چیز تو پیدا کنم. فاطمه خانم ببینید، فاتی خانم تو که میگی تو یوتیوب اصلا لایو جدید نذاشتی، عشقم من زندگیم رو نظمه، لایو سرین 1 ماه دیگه میاد توی یوتیوب، چون مدیر برنامه های من یکی یکی داره لایو ما میذاره. عشقم 50 تا لایو سیوی دارم تو گوشیم، اینا نمیدونستی بدون. شراب داغ لزبیان ها 2 هفته دیگه یوتیوبه، کامین سون. لایو سرین 1 ماه دیگه میاد. آره اینا فکر کردن آره از اینجا بکنی توش، از اینجا در بیار، از اینجا در بیار بکنی توش. فاتی خانم نه عزیزم، لایو سرین 1 ماه دیگه رو شبکه یوتیوب کامین سون، چون ما نظم داریم، ما 50 تا لایو سیو شده داریم، اینا رو یکی یکی میذاریم، گاوداری که نیست. اینو نگاه کن فاتی خانم، از این گفته که آه الان فردا بیا بذار تو یوتیوب نگاه کنه. بشین آره بشین. آره نه تو رو خدا فاتی کماندور بیم.
ما 50 تا تو الان تو گوشیمون لایو سیو شده داریم که اینا رو نظمه، اینا همه باید یکی یکی بیاد روی یوتیوب، نه اینکه ببخشید دیشب لایو گذاشتیم الان بره اونجا. عزیزم اینا ادیت میخواد، اینا فاینال شام میخواد، اینا همه باید زیر تلسکوپ رد چه بعد بره تو یوتیوب. این فکر نه دیگه، اینجا لایو بگیری از اینجا داخل کنی عزیزم، یه کبریت هم روشن میکنی 10 دقیقه طول میکشه. بهمنو بیاد. بهمنو چجوری بیارم؟ میری تو دایرکت بهمن میگی تو چه کسخلی دیگه. سلام چطوری؟ چقدر دیر رسیدی؟ غذا رو دیدی؟ چه دیدم؟ غذا رو فرستادم. دیدی؟ نه غذای چی؟ وایس رو گوش نکردی؟ گفتم دارم غذا درست میکنم، عکسش هم برات فرستادم. عکسش رو نفرستادی؟ با گوشی دیگه نداری چک کنی؟ نه دیگه همینه فقط. باش حالا بعد لایف چک کنم. من غذا درست کرده بودم برات هم فرستادم. درست کرده بودی؟ الان بهت نشون میدم. پس بیا ببین حد بزن چیه. اوکی اوکی. خدایا من قیمه؟ نه حد بزن دیگه، سه تا بگو. فسنجون یه دونه، قیمه دیگه مرغ دو تا. ایرانیه؟ نه چینیه. بگو دیگه کجاست، به چی میخوره؟ ایرانیه دیگه. خاخه رنگی دیگه به جز قیمه نداریم. خب حالا دو تا گفتی، یکی دیگه هم قیمه مرغ دیگه چی؟ نه هیچ کدومش نبود. چیه؟ کدو. چی؟ کدو. کدو چی آیا؟ از هالووین گذشته. آره پس پایین تموم شد. خب اوکی، این چی شد؟ چرا برم نگوش؟ چنده هنوز بیداری؟ الان اینجا ساعت، باید چک کنم تو گوشیم، الان ساعت الان اینجا ساعت 11:10. خب بچه ها رو بیارم. خب بذار هنوزون رو بیارم. تو چه خبر؟ خودت خوبی؟ دوست پسرت تو لایو بود دیروز. کدوم دوست پسر؟ دوست پسر قبلیه، نازی آبادیه. اون میره دیگه، این لایو اون لایو میاد و میره. آره. چی شد به هم زدی؟ همون چیزایی که خودت گفتی دیگه. خب نه بگو بیشتر بدونیم. سلام. والا به هم نمیخوردیم دیگه، به هم نمیخوردیم. حتما با اینو نمیخوردیم دیگه. خب مثلا چه دلیل این که نمیخوردیم چی بود؟ چت کردنش با دخترای دیگه. خب کجا فهمیدی با کسی دیگه چت میکنه؟ کلی واسم میومدن تو دایرکت ها میگفتن دیگه. خب اونم سیاست نداشت دیگه، اون مثلا میخواست بیاد کانادا ولی میره از این برشم مثلا این کارهای زشتم انجام میده. آره. نه آره ولی در هر صورت اگه اون کارام نمیکرد فکر نمیکنم میشد با هم بمونیم. خیلی فرق داشت دیگه کلا. اصلا نه. تو کجا اون کجا لبل یه تار موی تو به اون نمیخوره عزیزم. پشم تو خیلی با ارزش تر از اونه. من تعجب کردم بودم این قرازار از کجا پیدا میکنی؟ یعنی اینقدر کانادا بدونی پسر بهترین پسرها رو داره کانادا. والا بهترین که من ندیدم، خدا وکیل اینجا هم بس خراب از لحاظ پسر. حالا اونایی که به پست من میخوره شانس هم کلن خوابیده توی خودت. خب از هم چیز نست کن، هورنت نست کن، برنامه هورنت نست کن، پیدا میکنی دوستای خوب. استریت هم آره. آه استریتی؟ آها یعنی هورنت چیه؟ واسه چیه؟ واسه گیا و کونیا. تا آخه من چجوری آخه گیمه میخورم آخه؟ فکر کنم لزبیان شما آخه به قیافتون خیلی میخوره. جانم هست؟ ای جان مرسی بیبی. اسم چیه؟ هانی. من هانی هستم. سلام هانی، خوشبختم.
هانی حیوانات منم خوش میشه ساکت کنیم؟ پس اجازه میدی ببرمشون اون ور؟ الان میام تو باشه بذار ببرشون تو همون، بذار در رو ببر تا لایف تموم شه. باشه حتما، باشه سلام. خب بعد فقط به خاطر این که چیز، به خاطر این که تینا مثلا دایرکت میومد دیگه به هم زد. یاره همش جمع شده بود دیگه، اصلا مثلا استرس رابطه خیلی زیاد بود میدونی، مثلا بیشتر این دوستم بود مثلا دوسته. که حرف بزنم اینا، ولی مثلا از من لانگ مدت که بخواب مرد زندگی میشه قطعا اونجوری نبود میدونی. خیلی راتونم دور بود دیگه، این چه رابطه راه دور خیلی بده. آفر، من اصلا تجربه راه دور نداشتم، رابطه راه دور واسه همین موندم و اینا، ولی دیگه آخرش دیگه دیدم چیز میشه دیگه، نمیشه. درسته. بعد بچه ها دوستان یکی نیست من بیارم که تو بری بالا؟ والا آیسا میخوای بفرستی؟ آیسا فکر کنم ولی خواب الان. یه دقیقه بفرست برای آیسا ببین هنس بفرستم ببینم. تایم بعدیه دیگه واسه لایف شب همه خواب. نه خیلی دلم تنگ شده بود، دوست داشتم باز صحبت کنم به خاطر همین. بعد آره که اینطور. خب دیگه سر کار میری؟ سر کارم میرم. آره موهای خودت یا نه اکستنشن کردی؟ اکستنشن کردم. ها میشه از پشت ببینم؟ آره آی. خب اوکی، چقدر چند متره؟ به متر میدونم، به اینچ میشه 24. 24. بعد موهای خودت چقدر بود؟ موهای خودم تا اینجاست، تا اینجا. ولی اینجاست کردم آیم، بعد همش بریک شد، یعنی همش فرای شد سوخت. خب یعنی چی؟ یعنی میگی خوب نیست آدم اکسشن کنه؟ من بلیچ کرده بودم، یعنی دکلوره کرده بودم. اینطور. بعد چیزی بهش میگه که بعد تجربه تو در مورد اکسشن بهم بگو، چون من میخوام انجام بدم، چون من موامو کوتاه کردم به خاطر اینکه مو کاشتم، جلوی موامو مو کاشتم، موامو کوتاه کردم، مجبور شدم پشتشو کلا برام زدن به خاطر این. حالا تجربه تو بگو که من میخوام انجام بدم. مو رو خریدم. من اولین بارم بود میزنم، تا حالا نزده بودم، ولی اسمش کراتینه، با گلو کراتینه. خب بعد قشنگ میچسبونه واسط، بعد کارش خوب باشه، مثلا میتونه ریزش بیاره و اینا. میچسبونه واسط مثلا به مثلا یه خورده انقدر از موتون میگیره میچسبونه بهش، خیلی خوبه، نه دردی داره نه اصلا، احساس میکنی عالیه، اصلا احساسش نمیکنی. نه نه بحث درد نیست، اکسشن که درد نداره، منظور میگم که موهات نمیریزه، شستشو چه جوریه، راحتی، اینا رو بگو. نه نه ریزش که میدونی چون چسبونده اصلا نمیفهمی موهای خودت چقدر میاد پایین، چون تو این چسبه میدونی، وقتی چسبه رو باز کنه میفهمی چقدر ریخته، واسه همین من هنوز نمیدونم چقدر ریخته اونه، ولی خودش گفت نمیریزه. بعد از لحاظ شستن هم راحته دیگه، میشوره این موهای نرمال خودت، فقط خیلی باید مواظب باشی مثلا چیزی بهش پول نکنه، مثلا نکشش. بعد با موهای بعد خوابی اصلا درسته. سلام خوش اومدی. بعد چی بهش میگه؟ تینا جون چند شاخه گذاشتی؟ من دو پک داشتم دیگه، تو دو پک نمیدونم فکر کنم 100 تا، ولی مطمئن نیستم، باید ببینم. نه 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 این موی شما بالای 400 تا است. 400 تا پیس؟ الان من مو دارم به نشون میدم این 160 تا. آره من بذار ببینم چند تا خریدم الان اینجا هست. میاد من یه سلام علیک کنم. سلام تینا، سلام عزیزم، خوبین؟ سلام. سلام زارا جان، خوبه عزیزم؟ سی خوبم، بد نیستم، ولی خب یه ذره مریض شدم تو این چند روز، اصلا خوب نمیشم. هی دکتر میرم، دکتر میگه نرماله، گفتم خاک تو سر با این نرمال بودن. خوبی بهتر شدی؟ خوب میشم، خوب مثل همیشه. تینا جون این الان 160 است. ببینم اوکی. 160 پیس یک گرم، یعنی میگن که مثلا برای یکی به آرایشگر دیده گفت تو 200 تا لازم داره، این 160 دونه است. آها خب اوکی، خب این 160 دونه است. الان موهای تو کنم بالای 400 تاست. بذار ببینم، من الان بهت نشون میدم چند تا تو پک بود. من دو پک گرفتم،
50 گرم هر کدوم. نه به گرمی نیست، دونه ایه جیگه. نه گرمش هم میگه دیگه که مثلا ویتش چقدره. نه من اینو از ترکیه خریدم، گرمی نیست، میگفت دونه 20 لیر. دونه 20 لیر چقدر خوب. آره دونه 20 لیر، من اینا رو دونه 20 لیر خریدم. الان به نظر شما اینو که چجوری به هم میاد به بچه ها بزنم با وای خودم؟ آره، قشن رنگ موتم سته باش. آره دقیقا رنگ موهای خودمه دیگه، فرماییه. آره. بعد این الان این 160 دونه است، من دیگه پول بیشتر نداشتم بخرم، اینو خریدم. تو فکر کنم الان موهای تو خیلی پره و تو میگه همه سوخته، این بالای 400 تا است. بذار دقیقا الان ببینم بهت میگم اینجا زده چند تا توشه. بذار از اونجا که اوره ببخشید استانبول زلزله اومده، ایران که زلزله اومد کش کدیم تو هیچ گوهی نخوردید قریب پرستا. میگه تو ترکیه زلزله اومده، ایران خوی اومد زلزله اومد، کدومتون یه روز گفتین زلزله اومده؟ از بس که گناست دیگه، از اسلام از خدا دورید. ترکیه از بس که گناست گناه و فحشا زیاد زلزله میاد، حقشونه. این دیگه 160 است دیگه، حالا ببینید چقدر. این رنگ ماه خودمه طبیعیه، حالا ماه دیگه میخوام برم انجام بدم ببینم چی میشه. خیلی کیوت میشه، خوشت خیلی خیلی راحت. آره اینجا این یلده دیگه نگاه 180 گرم میخریدی، مگه کره و ماست 180 کیلو خریدم بزگش. اینا مو دونه ایه دیگه، میگن 200 مو برای موهای من، میگه اگه میخوای موهای پری داشته باشی میشه 200 دونه. گرمی نیست، مگه ماسته؟ اگه کره است، اگه خام است که 500 گرم بدن 200 گرم بدن اونی. شما از مو چی میفهمی؟ شما تو استایل مو هستید مگه؟ ولی اونایی که خریدی شیپ کردن آیم؟ خودم رفته بودم ترکیه اینا خریدم. اونجا چیه امیرعلی پنجره تو ببن، اذان مغرب یا عشا؟ لب پنجره نشستم، بعد پنجره بسته است. و چه صدا میاد؟ این به خاطر زلزله اومده، الان داره اعلام میکنه. زلزله دور توش اومده شهر اینا تازه اعلام میکنه. نه آخه دیشب تو شهر ما اومد تریشه هاش میدونی؟ خب آره واسه همین من اومدم نه دوستم. آره تو خونه خودم نموندم، دیشب هم اعلام کرد، الان هم داره اعلام میکنه. آه درسته. آره خب. میخوای من صدامو میبندم هر موقع این تموم شد منم صدامو باز میکنم؟ اوکی فعلا تا اون به این کسکش بره. خب اوکی درسته، بیا خانم ولش کن دیگه، حالا هر چقدر هست، ولی من دونه ای حساب کردم. نظرت چیه الان تینا اینا بزنم؟ به نظر من خوبه، خوشت میاد، خیلی سکسی. خب اوکی هانی جون، میخوایم بازی کنیم. تینا جون مثل همیشه لایو های مثبت و سالای جنجالی. هانی جون شروع کنه، از تینا جون رو به چالش بکشن. اوکی تینا جون، آخرین باری که 18 پلاسه. آره 18 پلاسه ولی برای آره پلاسه نیستم. خب نه میگم برای 18 پلاس چیز کنه، چیزایی که میتونی جواب بدی رو بگو. نه 18 پلاس رو نیست، بذار برم میام دوباره پیجیشو میام. یعنی چی؟ لایف که تموم شد یکی دیگر جایگزین بکن، لایف که یه خورده پیجی تر بود میام. خب یعنی دوست نداری بازی کنی؟ نه امروز آخه بعدم بخوابم 11:30 دیگه، فردا بعد من سر کار دوباره. خب من بخاطر تو لایف گذاشتم، خب بیا صحبت کنیم فقط. نه عشقم تو لایو تو انجام بده، لایو جنجال تو انجام بده، من تو لایو نگاه میکنم دیگه. خب نه صحبت نمی کنیم دیگه، حالا مثبت اینجا صحبت نمی کنم، همجوری صحبت می کنیم. از خودت بگو چی کار میکنی؟ من والا هیچی کار دیگه، سر کار. سر کار تو دارو خونه؟ نه یه جای دیگه، ولی تو لایو نمیگم کجاست که هیچ کس آره نه درسته. بعد اینکه نمیتونی بگی مثلا چی کار میکنی؟ حالا جاشو نگو، کارتو بگو چی کار میکنی. توی کلینیکه. توی کلینیکه، خب خیلی هم عالی. بعد اینکه درستو تو تموم کردی یا نمیخوای ادامه بدی؟ درستم و والا نه الان دیگه تموم کردم. تموم کردی دیگه. بذار اینو بلاکش بکنم این اسکلو.
درست تموم کردی. بعد اینکه به نظر تو تینا جون مثلا بهترین سن ازدواج برای دخترها چه سنیه؟ والا به نظرم قبل 30 خوبه، خب ولی برای دخترها آره، ولی آمادگیش هم خیلی مهمه که دیگه یه عمره واقعا نمیخوادم طلاق بگیره، چون خود طلاق خیلی بده. واسه چه بله چه نوع ازدواجی رو میپسندی؟ ازدواج یعنی مثلا چه جوری؟ یعنی چه نوع ازدواجی میپسندی؟ اینی که مثلا از قبل همدیگر رو دیده باشید؟ نه من خیلی آریان جان ببخشید، یه لحظه ببخشید، خواهش میکنم بفرمایید. من مثلا خیلی چیز دوستم، مثلا خیلی پشنت باشه، به ایرانی نه من پشنت میشه چی، مثلا خیلی پشنت، مثلا سرد نباشه، میتونی خیلی لاوی داوی باشه، کریزی باشه، یهویی باشه، یهویی عاشق یکی بشه، خیلی عاشق بشه. دوستم مثلا بگیم خب اوکی حالا بشناسیم، مثلا چجوری میشه دوستم سریع عاشق بشم. تو دوست داری تو زندگی عاشق بشی؟ تو دوست داری احساسی زندگی کنی یا منطقی زندگی کنی؟ بیشتر احساسی تا منطقی، ولی منطقم باید توش باشه. منطق باشه. چه نوع مثلا دارم صحبت میکنم بچه تینا جون، مثلا دوست داری مردی که باش هستی سنگین باشه یا سبک باشه؟ سنگین. سنگین هیستوریم که نگاه کنی خیلی سنگین بودن همه. آره خوبه. دوست داری سرسنگین باشه؟ یعنی چه؟ تو از نظر تو یه مرد سنگین چیه؟ سلام جلس نباشه، خب حبر نباشه، خودش آره. بگیره در دست مثلا همه نباشه، هر کسی نتونه بهش دسترسی داشته باشه، مثلا تا یه مسیج بزنه بود دو همه چی رو ول کنه، پایدار باشه، لویال باشه، وفادار باشه، مرد زندگی باشه، مثلا بتونه زندگی رو بچرخونه. بچرخونه. خب مثلا من هستین از شهر چون تزاراتی داری؟ همین دیگه داری، خیلی مهمه، برای اینکه واقعا من ازم سخت شده، حالا تو رابطه های من که خیلی سخت بوده همچین چیزی مثلا خیلی چیز بوده، ولی مثلا تیکر بکنه دیگه، به ایرانی چی میشه؟ آریان تیکر. تیکر یعنی اینکه تیکر یعنی میشه دهانی مراقبت کردن، درسته؟ مراقبت کردن یعنی که مثلا تیکر کنه، یعنی هوا تو داشته باشه، پول تو، خونه، مسکن، پوشاک، غذا، همه چی، اسپانسر. آره حالا مثلا از لحاظ مالی هم نه 100%، حالا منم اونو مثلا اوکی هم حتی نصف نصف بدم واقعا. خب درسته که حالا من باید بیشتر مثلا مایه بذاره، ولی حتی اونم اوکی هم نصف نصف، ولی دوستان از لحاظ روحی مثلا مغزم رو چیز نکنه، از لحاظ روحی آرامش. ساپورتر هم میگن ساپورتر. آره ساپورتر باشه، یه تیم باشیم مثلا، میدونی تو زندگی کلا، تو زندگی. بعد اینکه خب اگر مثلا یک توی زندگی، خب زندگی یعنی چالش، اگر که مثلا همیشه همه چی خوب باشه یا همه چی بد باشه معنایی نداره. خب اینی که آدم تا زمانی که زنده است همیشه اکسپریانس جدید به دست میاره، تجربه های جدید به دست میاره. به نظر من باید به مردها چیز بدیم، بهشون بیشتر وقت بدیم، چون میدونی چیه، ما زنها، تینا خانوم، ما رشد فکریمون، جسمیمون، همه چیمون از مردها خیلی جلوتره. یعنی ما خیلی رشدمون سریعتر از مرد. ما الان مرده داریم ببخشید 40 سالش اندازه یک گوسفند نمیفهمن، 50 سالش اندازه یک خر نمیفهمن، یعنی خر شرف داره به اون، یعنی بیشتر میفهمه. مردها کلن ذاتن احمقن، به خاطر همین ماهاییم که اگه نمیگن که اگر که زن، چرا یک زن مادر شد، چرا یک مرد مادر نشد؟ چون زن صبوره، چون زن دوتر پخته تر میشه، چون زن فکرش بازتره، به خاطر این. به نظر من مثلا من خودم با دوست پسرم الان، من 2 ساله الان 2 ساله باش دوستم، تو این 2 ساله، بعد 2 سال ما تازه با هم اوکی شدیم، چون همش اشتباه از رابطه ها رو، مثلا اختلافامون خیلی زیاد بود، ولی اینکه امیر در جریان، اختلافات من خیلی با دوست پسرم زیاد بود، ولی ای کنار
کنار می اومدی میگفتی نمیشه که همه چی پرفکت باشه تینا خانم، نمیشه هم مرد ایدئالی ما نداریم، یه زن ایدئال نداریم، این باید دو طرفه باشه، هم مرد تحمل کنه هم زن، هم با هم دیگه باید فرصت بدیم هم دیگر بیشتر بشناسیم هم، به خاطر این یعنی نظرت چیه؟ آره دیگه ببین، یه کسی مثلا بگو یه کسی فقط داره افورت میشه چی؟ یک افورت میشه چی؟ یه کسی چنگال نه افورت یه کسی مثلا داره مایه میذاره برای فورت میشه برای نه افورت مثلا یه کسی داره مایه میذاره اون یکی نمیذاره، میدونی 50-50 نیست، وقتی فقط یه نفر داره مایه میذاره تو رابطه اون یکی نمیذاره هیچ وقت نمیتونه کار بکنه، چون بالاخره یه نفر خسته میشه، اون مایه داره خسته میشه، باید همه چی 50-50 باشه تا بره جلو تا بتونه کار بکنه. ولی من مورد آله بفرمید تینا جان، نظر تو راجع به شیربها و مهریه چیه؟ دوست داری وقتی ازدواج مهریه اینا بگیری یا مثلا شیربها بگیری؟ دارم بگیرم هرکی بیشتر بهتر، ولی اونجوری هم فکر نمی کنم کار بکنی، چون واقعا اینجا مثلا عوض شده اینجا، چون کانادا هم مثلا، من کانادا هم دیگه تو ایران نیستم، مثلا این مهریه زیاد مثلا اینجا جا نیفتاده، مثلا اگه حتی بخوای ازدواج بکنی همون ایران، اگه مثلا خواستگاری ایرانی داشته باشی تو ایران هم واخه دیگه این قدیم نیست، میدونی مثلا اصلا مهریه رو چجوری میشه گرفت، اصلا فکر نمی کنم دیگه این قدیم ها بشه بگیری مهریه رو، حالا نمیدونم چجوری الان بیشتر شده، الان مهریه رو بیتر میدونم. نظر رو نمیدونم، زیاد اهلش نیستم، چون مثلا اینجا ازدواج میکنم بدون مهریه یه چیزیه که مثلا به نظرم بخوان مثلا گیر بندازن، یا مثلا دختر رو یه جوری بخرن، میدونی مثلا خب چرا باید بدی مثلا کادو بدی شور، مثلا طلا بده، حالا چرا مهریه اگه طلاق بگیری؟ زیاد. آخه یه چیزی بگم تینا جون، درسته، ولی تو میدونی که ذات مردا همه خرابن، ذات مردا یه آدمایی هستن که براشون مهم نیست، اصلا دوست داشتن رو نمیفهمن، ما باید اینا رو زیر تحت فشار بذاریم، اگر مثلا الان تو مثلا من الان خودم تو زندگی شخصیم مثلا برای دوست پسرم گفتم حق طلاق با منه، یک با دوست پسرم که میخوام ازدواج کنم حق طلاق با منه، حق طلاق خودشم الان سر کاره نمیدونه، ولی جلوش هم گفتم حق طلاق با من، یک دو چیز، اگه یه روز من میخواستیم توافقی جدا شدیم باید یک خونه 50 متری، شیربهای من مهریه من یه خونه 50 متری توی وسط شهره، یعنی یه منطقه متوسط، نه خیلی بالا نه خیلی پایین، اینا رو امضا میکنه تهران پارس مثلا، تهران پارس یه چای متوسط، حالا دیگه مثلا با نه خیلی بالا نه خیلی پایین، اینا رو امضا میکنه قبل از اینکه ما ازدواج کنیم. آره قبل چیز حق طلاق با منه، چون ببخشید من برای دوست پسرم زحمت کشیدم، من یه زنم، ما احساس داریم، ما مثل مردا نیستیم، ما دل میبندیم، من نمیخوام ضربه بخورم، من نمیتونم، من هر روز عاشق یکی میشم، ولی ما نمیتونیم. بله نمیشه 50 متر کس، خب تو الان یک زمین یک متری نمیتونی بخری، 50 متر که هیچی، اصلا حرفشو نزن، چقدر خره یکی دیگه هم نگاه میگه تو چقدر ارزونی بدبختا، شما پول فیلتر شکن ندارید، بعد میگه خونه 50 متری ارزونه، کس خلا پول فیلتر شکن ندارید 200 تومن بدید، بعد میگه الان خونه میدونی یک متر چقدره، اینا رو نگاه کن، الان یک خونه 50 متر باشه تو بهشت باشه، این مادر جنده رو توجه نکن، این هم مهریه بوده تو ایران خب، ولی نانتا خیلی بالا بوده، دیده که دیگه خود ازدواج چجوری بوده، یعنی اون استاپشون نمی کنه واسه یه خیانت و اینا، بعد الان دیگه چی، دیگه مهریه رو اصلا نمیشه اونجوری گرفت، دیگه زندان هم فکر کنم نمیره، قصی باید بده که اگه اون حقوق نداشته باشه فکر کنم دیگه اصلا نمیخواد بده، نه فکر کنم اینجوری، نه چیزه، نه مهریه زندان داره میره زندان یا باید ماهیانه قصی بده، ولی اینکه اینم برعکس حتی ایران هم خیلی سفتر میگیرن، چون اگه مهریه نباشه همه ببخشه 10 تا زن میگیرن، نمیدونم آخه الان هم وضع ایران مثلا میبینی هنوز خیلی خیانت هست، اصلا یه چیز خیلی جا افتاده که خیانت باشه به نظرم، مثلا تا به کانادا رو مثلا اینجا خیلی خیانت جدی میبینم،
ولی مثلا ایران خیلی مثلا نرمال‌تره به نظرم. خب تینا چون نظر راجع به بچه چه دو تا بچه بذار اون موقع گارانتی میشن، گارانتی زندگیت. آره بچه‌ام که فکر کنم تا 35 سالگی نیاد خیلی کاره. آره بعد تو چقدر ساده ایمانی؟ آره جان تو باش ازم، تو چقدر ساده ای؟ الان قدیما بود که زنه میگفت ببخشید بچه بیارم شوهرم بمونه، الان همه ببخشید مردا اینقدر چیز بدبخت شدن، همه معتاد و لاغر و بیکار و علاف شدن، اونا میان ما رو حامله میکنن که ما باشون بمونیم. تو چقدر ساده ای؟ ولی خب من اگه جای تینا بودم ازدواج میکردم، سر سال بچه ها پس مینداختم که دیگه زندگیم گارانتی بشه، که دیگه نتونه طلاق بده. من اصلا موافق نیستم با این گربه است؟ مشکله میتو سنگه. من فکر کردم اجده ها. آره ببینید الان مرد، من یه چیز از مردا بهتون میگم، مردها بر ما دو تا ژن داریم تو دنیا، یه ژن زن داریم یه ژن مرد. زن ناراحت میشه چاق میشه، مرد ناراحت میشه لاغر میشه. اگر ما در طبیعت حساب کنیم، ما یک زن و یک موجود ظریف زیبا میبینیم، یک مرد و یک مرد هیکلی چارشونه رستمی خوب میبینیم. نقطه ضعف مرد چیه؟ تونتون روز به روز لاغرتر میشن، بعد وقتا مارمولکتر میشن. ببخشید نقطه ضعف زنا اینن که توپل میشن، چاق میشن از افسردگی و از ناراحتی. الان باز حالا ما اگه ماهمون خانوما یکم چاق شیم و توپل شیم باز قابل تحملیم، ولی فکرش بکن یه مردی مثلا هیکلی بوده لاغر مارمولک شه، به خود گربه روش نمیرینه. دقیقاً آره انجام یه چیزی وسط میونه کلمت بگم، ببین در کل آقایون کلا غیر قابل تحمل هستن، مثلا موجودای کثیف نجس مزخرفی هستن دیگه، فهم. فکر لاغر هم بشن که دیگه چقدر افتضاح تر میشن که دیگه اصلا نمیشه تروش رو نگاه کرد، بوی گوه میگیر. بعد چی میگی مثلا تیم خانم هانی جون امیر جان؟ بعد ببین ما هرچی ما زنها هرچی که باشیم، ببخشید اینجوری میگم، ببخشید بلخما، بالاخره ما سوراخمون رو داریم، سوراخ چنج نمیشه، نه بزرگ میشه نه کوچیک میشه، نه آبش زود میاد نه خروسه. ولی مردا چی؟ از بالا تا پایینش مشکله، آبشون زود میاد، سرمایه‌مون رو داریم. آره ما ثابتیم، حالا ما زیاد خیلی دیگه تغییر کنیم وزنمون میره بالا، ببخشید زنم هرچی توپلتر زیباتر، ولی مردا چی؟ روز به روز لاغرتر بدبختر. ما الان اگه حساب کنیم تعداد معتادین مردها خیلی بیشتر از خانم هاست، چون اونا انگیزه ندارن، ولی ما همیشه ما خانم ها خواهان داریم، همیشه انگیزه داریم و همیشه شادیم. مردا چی؟ مردا فقط برای حمالی خوبه که صبح برن سر کار، شب من پولشونو بخوری، همین یه دونه بذارید دم کونشون بگم شو کار کن اشغال اولی. آره تو اصلا آفریده شده که حمالی کنی، اصلا دقیقا آریان مرد آفریده شده که خرمالی کنه، پول بریزه تو شکر ما خانوما بخوریم جگرشیم خوشگل ترشیم روز روز. بله اصلا اگه از قدیم نگاه کنی عروسی مال زن بوده، ببخشید اینجوری میگم، رسمایی که داشتیم هن بله برون زن بوده، پاتختی زنونه بوده، حنا زنونه بوده، عروسی زن بوده، همه چی مال زن بوده. مردها نقش نداشتن، مردها باید کار کنن پول در بیارن، فقط خرج ماها بکنن، که ما چی؟ یه نگاه بهشون بکنیم، یه چشمونو چشمونو باز کنیم، این احمقا رو ببینیم اینا چی هن؟ بهترین مرد دنیا که فکر بکن خوشگل ترین و هیکل ترین باشه، ولی بازم نیاز به بله ما داره. تا ما نگیم بله اینا هیچ غلطی نمیتونن بکنن. تموم شد. میگم تا جوجه رو آخر پاییز میشبارم، ماییم که نتیجه آخر رو میدیم، ماییم فاینالی، ماییم که باید اجازه بدیم اونا به ما نزدیک بشن. اینا هر چقدر فکر کنم، ببخشید طرف میره خواستگاری دختره، تو فکر کن خیلی شاخ باشی، دختره با یک لحظه میگه نه، میرینه رو صورتت. نه دقیقاً مردم اصلا موجودای کثیف بیخاصیت، اگه فقط خرم مالی کنن و ما بخوریم، و ما ها وظیفه‌مون اینه که برینیم فقط تو صورتشون و بگوزیم به هیکلشون. نیست آخه مرد خوب اگه باشه مثلا، خب واقعا خوب نیست، مرد خوب نیست، مرد خوب دیگه تایی خوب از سنی برای دیگه بعد نیست نیست نگرد، ما گشتیم نبود. والا یه دیگه
مرد خوب دهه 40 و 50 دیگه این بقیهش ریده شد رفت. چی نزون منم الان میتونم بیام خودم رو شای مرد کنم بگم آره منم خوبم دیگه، بیام دوبار کست بزنم و برم دیگه خدافظ. نه دیگه چی دونم والا من خود خودم هم مرد خوب الان اگه بود خب آخه نه من اینو میخوام بگم الان خب هر مردی از در مثلا از در بیاد تو بگه من خوبم خب نمیشه که باور کرد مثلا میدونی آخه اونم تا یه تایمی خوبه تا یه تایمی که واسه سود داشته باشی از یه تایمی به بعد دیگه عوض میشه ببینه به سودش نیست ببین یه چیزی بگم این واقعیته هیچ مردی به خاطر محض رضای خدا نمیاد با تو باشه یا واقعا بعد دنبال یه منفعتیه یا حسرش طرفه همین. حالا من یه چیزی بهت بگم اصلا میمونی من یه رابطه شروع کرده بودم چند ماه پیش تو همین ونکوور کانادا بعد واسه کریسمس یه دونه گرد من گرفت واسم خب بعد وقتی یا زمرد یا طلا کریستال بود کریستال بعد آره. وقتی باهاش به هم زدم نمیخوریم به هم اینا باهاش به هم زدم رفتم چیزامو بردارم از خونه چند تا چیز گذاشته بودم این گرد من در رو بهم پس نداد واسه خودش نگه داشته بود گرد منی که واسه خودم خریده بود. خب دیگه ببین مردا چی هم همه چی واسم گذاشته بود ولی اون گردمندی که واسم خریده بود پس نداد اصلا نپرسید میخوای نمیخوای خودش نداد. ولی من زرنگم من اصلا این طلا و زمرد و الماس اینا قبول نمی کنم من فقط پول قبول می کنم تا هم پولم رو نده نمیذارم بکنه. آره اصلا میگم اول بذار تو مشتم بعدم بکن تو مشتم اصلا این از مثال داریم میگن اول پولو بذار تو مشتم بعد بذار تو مشتم بعد بذار تو پشتم پولشو بده بیاد بکنه. آره بیاد پولشو بده هانی تو بعد بکنه فردام که رفت گذاشت میگم پولشو داده که فردا روز دلمون نسوزه بگیم وای کنم گذاشت رفتی چی هم نداد. آره من الان هر کی میاد منو میکنه پولشو میگیرم فردام رفت گفت ببخش من اینو ول کردم میگم از منم با افتخار میگم پولشو گرفتم سرم بالاست با افتخار. پول فرق داره با هدیه این هدیه بود منم به اون هدیه داده بودم هم من هدیه داده بودم هم واسه هدیه چی ازم هدیه کجا بود اون پول واسه گایدم بوده. نه پول نده بود منم هدیه دادم واسه دیگه بعد قشنگ اون هدیه هم که من داده بودم بهشم پس داد ولی من گفتم نمیخوام خودت نگه داشت. بعد تو چقدر ساده ای اولا اعتقادات من اینه که هیچ وقت نباید یک زنی برای مرد هدیه بخره. چرا تینا جون ما خودمون بزرگترین هدیه این برای مردها. خب آخه مثلا کریسمس باشه وجود ما سال نو باشه تولد باشه نمیخری؟ من نه never ever ببینید من اعتقاد دارم چون من یک موجود بسیار با ارزشم اینی که یک کسی کنار من نفس میکشه کنار من داره زندگی میکنه وجود من کنارشه بزرگترین هدیه است. من میرینم دهن اون باید برای من خرج کنه چون من با ارزشم من الماسم اون چیه اون یه خارکسته. اینی که من کنار من داره نفس میکشه کنار من روزای خوبی داره این یعنی خودش بزرگترین هدیه براش و من برم برای اون چیزی بخرم. من اصلا نمیخرم دو تا چیزم ازش میگیرم این اعتقادات منه چون من بزرگترین هدیه هم برای اون. آفرین دقیقا. چی یونا جون شراب داغ هفته آینده است چون ما شراب داغمون دیشب بود عشقم با شاهزاده سرین. با تشدیدم میگه سرین. بعد آره اینجوری هم حالا شما بگید من این غذامو بیا بینم آماده است میام. غذا آب کیرگوش چیز کردی پختی؟ آب کدو حالا من فکرم آب کیرگوش درست کردی. شما صحبت کنیم من میام دیگه من بقیه خب
امیر جون چه خبر؟ کی دیدی آخرین بار؟ خوبم خدا رو شکر، فقط مریض شدم یک ماهه، اصلا خوب نمیشم. دکترم میرم، دکترم میگن نرماله. دورت بگردم مثلا چیشو تب میکنی؟ مشکل آره از کجا؟ تب دارم، لرزش دارم، بعد قلبم تون تون میزنه، مثلا دو قدم راه میرم نفسم میگیره، نمیتونم بیام مثلا بیاد بالا، حتی مزه درم آزمایش از دست. چکاپ رفتی؟ چکاپ رفتی؟ نه نرفت. خب ولی آزمایش برو شدم. عزیزم سریعا برو یه چکاپ کامل بده، ادرار و خون ایشالله رفتم. چیزی نیست، چیزی نیست. آره شاید من خودم ورزش میکردم، میدیدم از چیز کم آبی احساس من اینجوری میکنم. آره آب زیاد، مایعات زیاد بخور، مثلا میوه زیاد بخوری خیلی تاثیر داره. آره دیگه عشقا من برم باید بخوابم، برم حموم و بخوابم. باشه عشقا، مرسی که بودی، خیلی خوش داشتم. مرسی بیبی، حالا دوباره میام. باش دوستش بیا ما هستید. خدافظ، مرسی که بودی، خیلی خوش گذشت. برس عزیزم، مرسی، میبینمتون دوباره. میبونت برم، خوش بگذره. خب امیر جون برو چکاپ کامل حتما، یا آزمایش خون و آزمایش ادرار بده. میگی رفتم، رفتی جوابش اومد؟ آره چیزی نداره، یعنی چیزی ندارم خدا رو شکر. خب همون کمابیه احتمال زیاد. آره کمابیه. سیلا سلام، چطور هستم؟ خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ ممنون. چه خبره؟ ببخشید من خوابیدم. قربونه، سلامت باشی. عملت خوب بود عزیزم؟ عالی، زای شما خالی. چقدر خوب زود ریکاوری شدی. آره ریکاوری، مثلا تو بیمارستانم نیم ساعته به هوش اومدم، ریکاوری شدم سریع. خیلی من ببخشید، حالا عمل تو خیلی سخت، عمل من که برای سینه بود، من یک ماه خونه بودم. آره من 6 ساعت دو تا عمل بودم، یه نیم ساعت هم تو ریکاوری بودم. سلامتی. ولی آریان جان به نظر تو مثلا دختر بخواد پسر باشه خیلی سخت داره تا پسر دختر شه؟ خیلی دیگه. ببین دختر بخواد پسر شه مثل سربالاییه، پسر بخواد دختر شه مثل سرپایینی، اینجوریه. آره راست میگی. آره درست. به سلامتی هستم، مبارک باشه. بچه هم گلن خواهر بعضی شوه بود. خوبه، راحت شدی. میشناسی تینا چیز اینا؟ هنیجا میشناسی اینا؟ بله دوست فهمه، با هم مثلا گاهی وقتا مثلا صحبت میکنم. خیلی عمالی. حالا مسیجا میخواد مهمان ما باشه، که در مورد نمیخوایم الان اینجا صحبت کنیم، میخوایم تو لایف صحبت کنیم در مورد اون لایف، چون عمل داشتم، تجرباتشون خیلی کمک میشه برای تمام دخترانی که میخوام پسرشن. چطور بود؟ سخت بود یا راحت بود؟ نه سختش، خب سخته، 6 ساعت اتاق عمل و بعدش به اوش بیای دردش رو بکشی. بعد من نمیتونستم برم مثلا با سون و اینا که بهم بس بود دست روی کنم، اذیت میشدم. بعده میمدم پایین درم بهم بس بود، تا همین حالاشم درن بهم وصله، درن باید یه هفته بهت بس باشه. بعد دیگه با میمدم پایین نمیرفتم دستشویی و یکم سخت بود. بعد دیگه میدونی مثلا حالا برخلاف تو، خب من ترنس ام تو افم، یعنی پسر به دختر، من اصلا تصمیم ندارم عمل کنم، یعنی من مثلا میخوام سینه رو داشته باشم، مثلا قیافم دخترانه باشه مثلا، ولی اونم رو داشته باشم مثلا، چون میگم خب اگه میخواستم دختر باشم دیگه از اولش دختر متولد میشدم دیگه، چرا الکی خودم رو اذیت کنم؟ مثلا خودم همینجوریش بدنم ضعیفه دیگه، بخوام عمل کنم میمیرم. و اصلا واسه کی، واسه چی، چرا؟ دقیقا همین چیزی که لاپامه باعث میشه که مثلا جذابتر به نظر بیام، باعث میشه که خاص باشم. میتونی احساس میکنم مثلا اونجوری باشه خیلی بهتره. ولی مثلا سینمو میذارم، دخترانه تر میکنم خودمو، ولی اونمو نمیبرم. خب ببین این نظر شخصی خودت، هر کسی یه جوره دیگه، نمیشه که
میگی نه الانو بلن باید تغییر کنی. ولی من خیلی اذیت بودم، من از اون دست آدمایی بودم که به شدت اذیت بودم، یعنی من خیلی تو اصفهان 4 سال هستم من بود، تو قم رفتم مجوزمو گرفتم. آره ازم همین رو تو لایف گفتی به هم، خیلی سختی کشیدی واقعا، متاسفم، ولی خب در عوضش نتیجه شو داری میبینی. آره نتیجه گرفتم دیگه، تموم دیگه، الان یه دست میکشم دیگه ممنون ندارم. چه حسی داره وقتی نداری، چه حسی داری؟ خیلی قشنگه اصلا، ببین یه حس بهشتی داره. خیلی سختم. ما برعکس تو این وقتی که سینه داریم انگار فکر میکنیم تو بهشتیم. من نه به خاطر این که نه من به خاطر این که مثلا سینه دارم دخترانه شدم، نه، خب من به خاطر بیزنسم دیگه، ولی من اگه بیزنسم نبود هیچ وقت سینه نمیذاشتم، واقعا فقط به خاطر بیزنسم گذاشتم که مثلا مشتریام بیشتر بشه، وگرنه من سینه نیاز نداشتم، یعنی با همین وجود بدن خودم راضیم، ولی اونو گذاشتم. با اینکه الان دقت کرده باشی به حال من هیچ فرق نمی کنه، چون خوشحال نیستم، اگه خوشحال بودم حداقل یه تاپ می پوشیدم، یه سینه بند می بست که بیام تو لایو، ولی همیشه با هودی هم. چون اصلا حتی میرم باشگاه نمیذارم کسی بفهمه من سینه دارم، چون اینو فقط به خاطر کار شخصی من انجام دادم که مثلا یکی باهاش سکس میکنم پول بیشتری بده، یا مثلا این سینه رو گذاشتم که آینده‌مو تامین کنه. من نمیتونم به کسی دروغ بگم، به خودم دروغ بگم، من سینه رو گذاشتم که ازش پول در بیارم به خاطر اون، وگرنه اگر من آره اگر سینم نداشتم راضی بودم، خیلی خوشحال بودم، حتی سینه نداشتم خیلی خوشحالتر بودم، ولی الان سینه گذاشتم آره فقط به خاطر مشتری، به خاطر آیندم که آینده خوبی داشته باشم، بتونم پولی جمع کنم. اینا خندم نداره نازی خانم، ولی که میخندی کسخور نه من نمیدونم خانی که خنده دار بود. نه کاملا منطقی بود و پشتش یه فلسفه گنده خوابیده. نه ولی برای ما خیلی قشنگه، برای ما حسی داره که یعنی خب مثلا ما ترنسان به پشتمون این کارها دیگه، اگه این کارها هم نکنیم دیگه چیکار کنیم؟ خب ما که استریت نیستیم که مثل استریت ها زندگی کنیم، ما ترنسیم، ما فرشته ایم. خیلی حسی قشنگی داریم، نمیدونم چی میگم، احساس میکنی که دیگه یعنی آرامشه و آرامش میاد سراغت، یه تموم وجودت آرامش میگیره. یعنی من روزی که متعوض گرفتم نمیتونستم یه شب درست بخوام، همچی که میخوابیدم ذهنم کار میکرد، خودکار کار میکرد، ولی وقتی متعوضم رو گرفتم دیگه تخت خوابیدم، هیچی نفهمیدم. بعد برای چی؟ هدف تو چیه؟ مثلا هدف من این که سینه گذاشتم برای مشتری بود، برای خودم نبود. تو چی؟ برای وجود خودته؟ آره من انزجار اندامی خیلی داشتم، اذیت میشدم، جوری میبستم با اون دایی میبستم که 3 تا کیست در آورده بودم. وقتی رفتم برای عملم آزمایش بدم میگفت این با اون دایی داره که بستی 3 تا کیست در آوردی، و برای تخلیه هم 3 تا کیست در آوردم دیگه. عزیزم الهی بگردم، باز خدا رو شکر الان خوبی دیگه، درسته؟ آره الان خوبم، یکم سخته ولی درست میشه. بازم خیلی جون داری میگم دیگه، با این عمل سختی که داشتی اینجوری نمیتونم اصلا. آریان یه ویشگول از من میگیری، من جیغ میکشم، من فکر کنم بیام اونجا رو ببرم، اصلا نمیتونم. بعد حالا هانی حالا تو مثلا تیره تو کات کنی، کس بذاری، خیلی راحت تره تا کس تو برداری کیر بذاری. آره کمیتونی یه چیزی هست میخوای ببریش، ولی مثلا اون چیزی نداره میخواد بذاره، و خیلی سخت داره اون که بخوای بذاریش. بعد نمیفهمی که آنی تو تا عمل بیوتی میگن 6 ماه رو تخت بودیم، نمیدونم دیلدو میکنین تو کسمون، نمیتونیم بشاشیم، اصلا افتضاح شده. بعد میگه واسه کی حامله نمیشیم، خب چه فایده ای داره، آدیگه آبمون هم نمیاد، خب حداقل قبل اینکه عمل کنیم آبمون میومد. واه خب همون عمل نکنم که بزنم.
خب اول نکنم که بهتره، حداقل آبم میاد دلم خوش بده. حالا من این که من مثلا یکی از دلایلی این که مثلا هیچ وقت نمیخوام عمل کنم به خاطر اینه که خب الان جوونم، الان طفلم، الان مثلا خواهان دارم که یکی منو بکنه. مثلا حالا فکرشو بکن مثلا چند دهه آینده که مثلا من بشم 30 یا 40 سالم، مثلا از قیافه بیافتم مثلا مثل الان فرش نباشم و ماشاءالله سفید و شیر نباشم، اون موقع دیگه میخوام از کیرم استفاده کنم. چون میدونی که روز به روز مسی جان ابنیا دارن بیشتر میشن، دارن تو جهان به خدا من بلم فکر کنم هر نون با یه نون میده دوتا ابنیا میده بیرون. خیلی مردای ابنیا الان ماشاءالله طفل هستی، جوان هستی. آره. بعد به خاطر اون مثلا در آینده که مثلا چند دهه آینده که نتونستم بدم میتونم کیرم رو استفاده کنم. چون میدونی که مثلا کیرای ما همیشه سیخه، کیر من یعنی من یکی من همین الان دارم یه کوچیکترین یه عکس یه مرد ببینم سیخ میکنم، ولی مرده باید میخواد سیخ کنه 10 تا قرص بخوره، تریاک بزنه، مشروب بخوره، ولی ما انقدر پیش فعالیم، ما انقدر قوای جنسی ما فعاله، من میشینم کیرم بلند میشه، راه میرم کیرم بلند میشه. به خاطر همین این ژن منه. و وقتی مثلا چند دهه آینده که مثلا سنم یکم رفت بالاتر نتونستم بدم، میتونم از تو کیرم استفاده کنم، میتونم بدم چیز، میتونم بدم پیرمردا بخورن، پسرای ابنی بخورنش، چرا؟ چون کیرم هم خوشگله و میتونم از اون پول در بیارم. ولی دیگه کس بذارم الان حاضرم بخورم، منم الان حاضرم بخورم. آره. بعد چی نهانی نظرت در مورد مثلا من یه دوستی دارم ترنس، دوست داره ترنس بکنتش، نظرت در مورد این چیه؟ اتفاقا میخوام نظرم رو بگم. خب ببین لطفا گوش کن بعد مثلا جواب بده، بعد مثلا نظر خودتو بگو. ببین نها کن، به نظر من ترنس یه هویته. خب هویت با گرایش فرق میکنه. مثلا ببین مثلا خب گیا پسرونن، مردونن دیگه، ریش دارن، قیافه اصلا مردونه، هیکل مردونه، دوست ندارن دختر باشن. ترنس هویتش دختره. مثلا یک ترنس ممکنه بایسکشوال باشه، یک ترنس ممکنه حتی یک به یک ترنس دیگه حس داشته باشه. من اینو توی گوگل خوندم. مثلا کسی که ترنس رفته به گرایشش نداره، مثلا ممکنه به هر دو جنس حسیت سر حس داشته باشه، یا مثلا میتونه فقط به دختر باشه ولی خودش هم دوست داره دختر نباشه. خیلی هست، مثلا یه چیز خیلی زیاده، مثلا یه شاخه های زیادی داره. من درسته، نظرت تو چیه مسیح جان؟ ببین من جدیدن ای میشنوم که میگن ترنس گیه یو ترنس لزبیان و نمیدونم اینجور چیزا. دستت که اصلا یه همچی چیزایی وجود نداره. ترنس انزجار اندامی داره. خب قبل عملش ترنس انزجار اندامی داره، نمیتونه تو رابطه جنسی قبل عملش لخ بشه یا بدنش لمس بشه یا هر چیز دیگه. پس ترنس گیه وجود نداره. ترنسی که به پسر گرشتش روشه ببخشه چون درد داره بره تغییر جنسیت بده؟ نه خانم، آقای مسیح، منظور من این بود که ما ترنس، من الان یه مورد دارم دوستمه، بعد ترنس به منم حس داره، دوست داره یه ترنس رو بکنه، یعنی دوست نداره یه مرد بکنه، دوست داره یه ترنس رو بکنه یا اینم یه ترنس رو بکنه. نظر در مورد این چیه؟ خب اون دیگه نمیدونم، اون گرایش جنسیشه دیگه، اون خودش میدونه، میتونه برای زندگیش تصمیم بگیره. نظر خاصی نداری؟ نه واقعا طالب های همچ مورد روبرو نشدم. آره. شما چی دوست عزیز؟ نظرت چیه؟ من؟ ببین نظر من اینه که اصلا همچین نسی داره قصدش بیزینسه، اصلا همچین نسی وجود نداره، قصدش بیزینسه. من قبول ندارم. نه من قبول ندارم. نداره با ترنس هویت، گرایش با هویت فرق داره. نه شما وقتی اصلا تحقیق نکردی، دلایل علمیشو نمیدونی، لطفا اظهار نظر نکن. اصلا ترنس هویت، گرایش با هویت فرق میکنه. خب عزیزم وقتی بیاد، وقتی یه چیزی بهت بگم، بذار یه چیزی بهت بگم. وقتی دوتا سوراخ با همدیگه چیز میکنن، حالا من دور از صحبت کردن
چجوری تو میخوای بفهمی؟ تو اصلا درکش میکنی؟ دو تا ترنس چجوری میتونن با هم باشن؟ چطوری میتونن؟ خب بذار برای توضیح بدم دیگه، سوالتو گفتی منم میخوام جوابتو بدم. ببین ترنس، طرف دوست داره دختر باشه، حالا مثلا کسی که پسر هست، مثلا ترنس پسر دارم میگم، حالا مثلا مثل مسیح کاری ندارم. خب الان گرایش فرق میکنه با اون چیزی که خودش دوست داره از نظر ظاهری باشه. گرایش الان درگ کوینا رو ببین، درگ کوینا مثلا میان آرایش های خفن میکنن، لباس های زنونه میپوشن، ولی به زن گرایش داره، اصلا ربطی نداره. خب عزیزم تو اونی که داری میگی، اون دوست داره دختر، دوست داره پسر بشه، اون پسر دوست داره دختر بشه، اینجوری مشکلی نداره. ولی وقتی دوتا پسرن، دوتا ترنسن چجوری میتونن با هم من درکش نمیکنم واقعا، اینو نمیتونم درک کنم. یعنی چجوری واقعا، حالا درکشم کنم نمیدونم چجوری واقعا، چجوری میشه یعنی، یا برای یا خب عزیزم یه چیزی بگم، همه که مثل تو فکر نمی کنن، شاید از نظر تو، شاید از نظر تو غیر ممکن یا چندش آور باشه، ولی خب نه نه چندش آور نیست، طرف برای من اوکیه. من میگم یعنی من اینجوری واقعا یکم درکی سخته، اگه واقعا باشه، یعنی به همچه چیز برخور نکنه، ولی اگه واقعا باشه چیزی عجیبیه برای من، واقعا خیلی عجیبه. ولی خب LGBTQ اصلا یه چیز خیلی گسترده ایه، فقط ترنس و گیه که شاملش نمیشه، اصلا خیلی هستن که به حیوان حس دارن، اصلا یارو به شیء مرده حس داره، اصلا به همسک جنسی حس داره، فقط گیه و ترنس که نیست. LGBT اصلا یه پرفورم، اصلا یه چیز چی میگن، اصلا خیلی گسترده بچه بحث LGBT نیست، من فقط گفتم این که من یه دوستی دارم ترنسه، دوست داره یه ترنس بکنتش، نظرتون چیه؟ LGBT نه دیگه، نظرم این اوکیه اگه میتونی بکنش، ولی پول بگیر ازش. نه من خودم به ترنس حس ندارم، من حاضرم مرد بکنم ولی ترنس رو گی نمی کنم. خود چرا میترسی ایدز داشته باشه؟ نه ایز چه رفت داره؟ ایز مال میتونه همه داشته باشه، خب احتمال داره ترنس ها بیشتر داشته باشن. خب نه بابا، یعنی الان تو نه دیگه فرق نداره هم... ببخش، مثل اینه که بگی مثلا مشهدیات سرطان دارن ولی تهرانی ها ندارن، خب چه فرق داره؟ سرطان برای همه دیگه. نه ببین بذارت بگم، ترنس هاشون هی دائما دارن از مقعدشون رابطه برقرار میکنن، این احتمال بیشتر وجود داره که رابطه مثلا بیماری های مختلف داشته باشن، احتمالش بیشتر. اون کسی که تو میگی غیر مثلا خیلی مثلا بیزینس خیلی کنه در روزانه که مثلا این بیماری، حالا من نمیگم 100% داره، میگم احتمالش زیاده. آره احتمالش زیاده، ولی او کسی که مثلا نشسته تو خونه و خانوادش خرجشو میدن و اینجا نمیره و اینجا نمیاد، فکر نکنه. یا مثلا یا کسی که خودش سر کار میره، یا مثلا یا خانوادش خرجشو میدن، یا حالا از راهی داره پول در میاره که مثلا بیزینس دیگه، بیزینس آره. فروش نیست. بعد آره بعد این به من میگفتش که میگفت من به تو حس دارم آریان، تو رو دوست دارم، مثلا که دوست دارم تو رو بکنم یا تو منو بکنی. من گفتم خب مثلا من استریتم، یعنی من فقط دوست دارم مرد منو بکنه، من حتی دوست ندارم زنو بکنم، حتی دوست ندارم گی منو بکنه، حتی دوست ندارم ترنس منو بکنه، من خیلی تو زندگیم استریتم، دوست دارم یک مرد منو با من باشه. ولی دیدم خیلی همه میان میگن ما پنسکشوالی. یعنی چی؟ یعنی اینکه ببخشید ما هر کاری که دوست داریم انجام میدیم، یعنی آفرین همه جنس گرا، یعنی ممکنه طرف حتی با حیوان هم وارد رابطه بشه. من اینو قبول ندارم، این یعنی من اینو قبول ندارم، این یعنی یه نوع گول زدن خود آدم که چرا بره هر گوهی بخوره بعد بیاد خودش رو گول بزنه بگه من پنسکشوالم. نه عزیزم، آدم میتونه توی هر گرایشی داره توی همون گرایش خودش استریت باشه. یعنی چی؟ تو بری پسر بکنی، دختر بکنی، کس بکنی، هرچی بکنی، بعد بگی من پنسکشوالم؟ نه بابا نمیشه، خودتو گول نزن، من قبول ندارم پنسکشوالم. میگم آیا میخوام ازت یه سوال بپرسم، تو که بیشتر میدونی، کسی که مثلا بای بوده، بایسکشوال بوده، بعد شده نایسکشوال، یعنی میشه
چه جوری شده؟ یعنی بی‌حس شده کلا. طرف یعنی ال جی بی تی بوده ولی کلا بی‌حس شده. قبول داری اینو؟ ما الان نه چیزایی داریم، ما گی هایی داریم، ترنسایی داریم که حس ندارم، خواجه هستیم. نه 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 نه، ببین اینجوری باشه که مثلا کی زنگ میزنه؟ تمش کن. خب ببین مثلا یکی زنگ میگم، یکی زنگ میزنه، ببین مثلا یکی از فشار زیاد، خب مثلا نایسکشوال شده باشه، فشار جنده، از فشار اونجوری، نه فشار روحی و روانی و اینا، بعد مثلا از یا گی یا از بایسکشوال نایسکشوال شده، یعنی کلا فعلا تا یه تایم بی حس شده، یعنی نه به حس دختر داره، نه به گی داره، نه به پسر داره، نه به دختر داره، هیچی نداره. قبول داری اینو؟ من که اینو نشنیدم یکی مثلا حس داشته باشه بعد بی حس شده باشه، ولی من موردایی دارم که مثلا ترنسن، گیان، ولی کیرشون کار نمیکنه، بی حسن، اینو دارن، دیدم. یعنی خیلی کوچیک، بیچاره من یه دوست ترنس دارم که هانی فکر کنم دیده بهش، براش کوکو سبزی درست کرده بودم، من کیرشو دیدم اینقدر بود بیچاره، بعد کیرش اینقدر بود بعد هانی کیرش اینقدر بود بیچاره، دو تا بچه هم داشت، زنم گرفته بود، من موندم با اینقدر چجوری حامله کرده زنشو. بعد ترنس آقا بوده جان؟ ترنس آقا بوده؟ ترنس نه، آره ترنس آقا بود، ولی مثلا آقا دیگه چجوری هم آخه دو نوع عمل داره، مثلا اف دو ما دو نوع عمل داره، یکیش سایزش کوچولوه ولی حسشو داره، ولی یکیش مثلا سایزش بزرگه ولی حس نداره دیگه، حسش شانسیه، یومنی مثلا برات جواب میده، یومنی مثلا برات جواب نمیده. ولی موردی که من دیدم، اونایی که حسنشون همه کیراشون کوچیک بودن. آره مثلا یه اینقدسیه اگه باشه، اینقدسیه بعد بهش میگه عمل میتو. آره میخوام یه قاعده باشم، آریان در رو چند بار چیز میکنی؟ چند بار راست میکنی در روز؟ من که همیشه راست میکنم، ولی این که مثلا اون کسی که دوست دارم پیدا کنم، مثلا شاید شانس دیگه، مثلا یه روزی مثلا سه بار چهار بار، یه روز یه بار، بستگی داره که اون طرفی که دوست داشته باشم پیدا کنم. بستگی داره که چه ساعتی چه کسی تو کیسم تو پستم بخوره اینو. آره دیگه، من که به کسی نمیتونم پیام بدم، ما همیشه باید منتظر باشیم که ما رو انتخاب کنیم. آره. وقتی که اونا ما رو انتخاب میکنن، بعد ما انتخابشون میکنیم، بعد به این پیام میدم، بعد بینشون انتخاب میکنم اگه اوکی بود، ولی این روزا خیلی سرم شلوغه، زیاد نمیدم. اصلا نباید اجازه بدیم که بخوان انتخابتون. من اصلا حالا تو مطمئنم خودت هم تاله برات اتفاق افتاده، موقعی که خوابی بلند میشه میبینی مال خودت طرف خودت بیدار شده، یا وقتی تو که نمیدونم مدرسه رفته باشی اینا، ولی من که مدرسه میرم مثلا میرم آخر کلاس میشینم، این دائما راسته، یعنی اون ترس تو جونم دارن که معلم نگه بلند شد بیا مثلا بیا اینجا بعد میبینی یه چیزی خده زیر شلوار، بعد میگه چیه؟ من صبح که بیدار میشم چون کیرم خیلی سنگینه است، نمیتونم کاملا سیخ کنم، ولی حس دارم، یعنی صبح که بیدار میشم فقط دوست دارم مثلا سکس کنم، این حس رو دارم، و به کسی نیست مثلا دستی میزنم. من خیلی داشتم قبلم، یکم فعلا کم شده، سر کلاس میشینیم به قرآن همینجوری میاد بود. درسته. بعد بچه لایف داره تمام میشه، دو یک دقیقه دیگه مونده. هانی جون مرسی که بودین، علی آقا مرسی، آقا مرسی، عملت خدا رو شکر به سلامتی گذشت و ریکاوری تموم بشه، حالا برای هفته آینده صحبت میکنیم برای زمان کاری بشه. قربون شما بچه‌ها، مرسی، زنده باشید، قربون شما.